سلام دوستی عزیز، خوش آمدید به یک ویدیو نه. امیدوارم که جور باشین، بخیر باشین، صحتمند باشین دوستا. امروز گپ میزنیم درباره بیت کوین و درباره شیبا اینو. ویدیو را تا آخر تماشا کنید. اگر خوشتون آمد لایک کنید و کانال لازم سابسکرایب کنید دوستا. امروز مارکت اگر ببینیم دوستا، بیت کوین تقریبا 24512 دلار است و شیبا اینو اگر ببینیم دوستا، شیبا اینو تقریبا 0.0 بعد از 4.1269 سنت است به دلار دوستا. امروز اول میبینیم بیت کوین و بیت کوین چارت اگر ببینیم دوستا به روزای آمدن، آیا بیت کوین با کم وقت چقدر بالا میره و چقدر زیر میره دوستا. در اینجا اگر دیده میتونین چند لاین کش کردم. در اینجا دیده میتونین یکی است رزिस्टेंस است، ای دومش سپورت است دوستا. بالا که خط میبینین دوستا، این خط است رزिस्टेंस و ای دی خط دوم است سپورت دوستا. رزिस्टेंस چرا میگه؟ رزिस्टेंस از ایرا میگه که باید که از این بالا ترید شوه. مثل که در اینجا اگر بیت کوین فعلا اگر ببینیم در اینجا کندل جور شدگی است تقریبا 25000 دلار است. باید که در بالای خط زردی که کش کردن در بالای ای ترید شوه، یعنی در اینجا تریدینگ شوه، خرید فروخت شوه. در بالای 25000 دلار باید که خرید فروخت شوه، در اینجا استارت شوه، در اینجا چارت جور شوه. ایرا میگیم و ایرا میگیم که رزिस्टेंस و سپورت چیست؟ سپورت وقتی که بیت کوین اگر مثال زیر بیاید، در اینجا تا اینجا اگر ترید در اینجا بیاین، مثال در زیری تو از اینجا در زیر بیاین، ایرا سپورت میگن دوستا. یک سپورت، دو سپورت، سه سپورت داریم دوستا در زیر آمدن و در بالا رفتن هم سپورت داریم بچه که 25000 چند دلار هستن. شاید از اینجا ایرا کراس کنن. ما بولیش هستم درباره بیت کوین. شاید به روزای آمدن بیت کوین 28000 دلار الی 32000 دلار رفته میتونه دوستا. ویدیو را تا آخر تماشا کنید، ویدیو را اسکیپ نکنید. کسایی که اگر بیت کوین خود هولد کردن یا سودا نکردن، هولد کنین بچه ها. وقتی سودا کردن نیست، از این خاطر که مارکت به وقتای آمدن شاید از اینجا بالا میره دوستا. و در اینجا اگر بچه یک چیز دیگر نشان بدم براتون، EM ریبان دوستا. EM ریبان خیلی مهم چیز است درباره انالایزینگ. در اینجا اگر دیده میتونه EM ریبان کلی تمامی چقدری که خط داره در بالای ای کندل جور شدگی است. ما چارت 4 ساعته گرفتم در بیت کوین و چارت بیتنکس است دوستا. در اینجا دیده میتونین وقتی که اگر بیت کوین از این بالا، خطی بالا که زرد کش کردیم، از این بالا اگر ترید شود تا سباره، از این بالا ترید شد باز در 28000 در 32000 دلار شما دیده میتونیم بیت کوین. و اگر از اینجا ریجکت شد، اگر دوباره زیر آمد دوستا، دوم سپورت ما است 23600 دلار و دوم سپورت ما است 22600 دلار و سوم سپورت دوستا، آخری سپورت از 20800 دلار. اگر بیت کوین از اینجا زیر رفت دوستا، شاید باز ما شما در طرف شارت که هستن خیال میکنیم و ما شما فروختن نمیکنیم و خریدن نمیکنیم، از این خاطر که از اینجا بیت کوین شاید زیاد زیر بیاید. خب لیکن فعلا کسی که در 20000 خریده، 22000 خریده و 24000 خریده، دوستا هولد کنین تا با وقتای آمدن 28000 دلار الی 32000 دلار در شارت ترند رفتن میتونه دوستا. ای بود از بیت کوین. و ببینید شیبا اینو را، شیبا اینو دوستا اگر دیده میتونیم تقریبا 12.0 بعد از 4.1270 سنت است به دلار دوستا. یک لاین در اینجا کش کرده ایستیم دوستا، دیده میتونین یک چینل است. در مابین یک چینل خیلی وقت میشه که بیت کوین و شیبا اینو خیلی وقت میشه شیبا اینو در اینجا ترید میشه دوستا. این آخری چیش است یا از اینجا بالا میره شیبا اینو. اگر از اینجا بالا رفت دوستا، شاید که یک جمپ خوب بزنه شیبا اینو هم. و اگر از اینجا بالا نرفت دوستا، از اینجا اگر در چینل جور شده در زیر رفت دوستا، باز 1150 سنت، یعنی 0.0 بعد از 4.1150 سنت یک اینجا سپورت داریم و دوم سپورت ما است 0.0 بعد از 4.1022 یا 1030 یا الا 20 سنت در اینجا سپورت داریم دوستا. کسایی که فعلا بیت کوین در نظر ما مارکت بولیش هست، از این خاطر که والیومش هم خوب است. فعلا مارکت اگر ببینیم دوستا تقریبا 90% مارکت که هست کلش
یعنی رنگ سبز است، یعنی مطلب در مارکت پیسا آمده. کسایی که در نقصان است بچه سودا نکنین، هولد کنین، به روزای آمدن انشالله بیت کوین هم بالا میره و دیگه کوین ها هم بالا میره. کسایی که شیبا اینو نخریدن دوستان، من میگم خود کم کم باید شیبا اینو خریده بمانین، با وقتای آمدن شاید دما شما خیلی زیاد فایده داده بتونم. امیدوارم که ویدیو خوشتون آمده باشد. دوست اگر ویدیو خوشتون آمده باشد لایک کنید و چینل را سابسکرایب لازم بکنید. اگر کدام سوال دارین بچه ها در کامنت لازم نوشته کنید. درباره اکسچنج صرافی میگین، بایننس میگین یا کوکوین، کدام صرافی را که میخواین که دربارهش پرسان کنین در کامنت لازم نوشته کنین، نام صرافی را نوشته کنین و سوالتون را نوشته کنین. انشالله در شما ریپلای لازم میتم. امیدوارم. تشکر، سلامت باشین. چینل لازم سابسکرایب کنید و ویدیو را لایک کنید دوستان. خداحافظتان. تشکر.